سلام دوستان، نماز روزاتون قبول باشه. امروز میخوام براتون نان شیرمال درست کنم. مواد لازم: آرد 4 پیمانه، شیر 2 پیمانه، تخم مرغ 2 عدد، شکر 4 قاشق غذاخوری، نمک نصف قاشق غذاخوری، کره 50 گرم، پودر هل نصف قاشق چایخوری، مایع خمیر 1 قاشق غذاخوری، زعفران آب شده نصف قاشق غذاخوری، روغن مایع 1 قاشق غذاخوری. بریم که با هم دیگه این نون شیرمال رو درست بکنیم. خب شیر رو من گرمش میکنم یه مقداری. خیلی داغش نمی کنم، یه مقدار گرمش میکنم در حدی که یه مقدار دست من گرم بشه. وقتی که تست میکنم ببینم که شیر گرمه. خب کره رو آبش میکنم. مایع خمیر داریم، شیر 2 لیوان یا 2 پیمانه که 1 لیوانشو من اینجا استفاده میکنم، 1 قاشق شکر رو من اینجا اضافه میکنم. یه مقدار اینطوری همیش میزنم میذارم کنار 5 دقیقه بمونه. اینجا من آردو الک میکنم. چهار تا از این لیوان آرد بود. هل، نمک، یه مقدار از این شکر رو نگهش میدارم. مواد خشک رو با هم دیگه مخلوطش میکنم. شیر، نصف از این زعفران، شما میتونید اصلا زعفران اضافه هم نکنید، تخم مرغ یه عدد درسته، کره آب شده، مقدار خیلی کمیشو نگه میدارم، اینقدر خیلی کم. اینا رو با هم دیگه خوب مخلوطش میکنم. از هر آردی میتونید استفاده بکنید، آرد سفید، آرد نمیدونم سبوسدار، فرق نداره. اگر شیر کم اومد شیر بهش اضافه کنید، یعنی خمیرتون سفت بود شیر بهش اضافه کنید، همینطور که از اسمش پیداست نون شیرماله. اگرم که خمیرتون خیلی دیگه شل بود آرد بهش اضافه کنید، هیچ مشکلی نیست. الان این مایع خمیر رو بهش اضافه میکنم. ببینید چون که روغن داره این خمیر، همون کره که بهش اضافه کردم، به خاطر همین خیلی زود جمع میشه خمیر و نمیچسبه به ظرف. من 5 دقیقه با دستم ورز دادم اینطوری، کافی هستش. یه ظرف دیگه برمیداریم، روغن مایعی که داشتیم و اینطوری میریزیم داخل ظرف.
و این خمیر رو میذاریم نیم ساعت یه جای گرم استراحت بکنه. پس تا نیم ساعت دیگه. خب اینم خمیر ما بعد از نیم ساعت خوشگل ور اومده و الان آماده است که من این نون شیرمالو درستش کنم. خب خمیر رو اینطوری بازش میکنیم یه مقداری. تقریبا مثل خمیر 1000 لایه میشه. چند بار اینطوری تاش میزنیم، بعد دوباره بازش میکنیم. خب اینو من میذارم 5 دقیقه دیگه اینطوری بمونه. کم آرد روش میزنم. من پلاستیک خود خمیر رو روش میکشم 5 دقیقه بمونه. خب اینم خمیر بعد از 5 دقیقه استراحت الان به اندازه یه پرتقال بر میدارم طوری. باز دوباره 5 دقیقه دیگه اینا رو من استراحتشون میدم. در این فاصله که خمیر رو دوباره استراحتش دادم، زعفرانی که داشتیم رو میریزم داخل این یه ظرفی بزرگتری. شکر، 2 قاشق از این کره‌ای که آب کرده بودم گذاشتم کنار رو میریزم. و همینطور تخم مرغ درسته، یه دونه درسته رو اینطوری میشکنم. اینا رو با هم دیگه خوب مخلوطشون میکنم. و الان 1-2 قاشق شیر میریزم. یکم اینطوری میزنم که هم تخم مرغ از لختگی در بیاد، هم شکر داخل این تخم مرغ و روغن حل بشه. خب میذارم کنار. بعد از 5 دقیقه خمیر رو اینطوری بازش میکنم. تقریبا مثل نون مغزی 3-4 لایه رو اینطوری با هم دیگه رو هم میذارم. یه دونه‌شو من اینطوری براتون درست میکنم که هر دو مدل رو داشته باشید. خب باز دوباره اینو میذارم 5 دقیقه بمونه. همینطور 5 دقیقه این نون رو بایستی استراحتش بدیم. البته گفتم روش کار من اینه، خیلی ها شاید روش کارشون به ساعت بکشه. سینی فر رو من گذاشتم اینجا و روش کاغذ روغنی از این کاغذهای نسوز گذاشتم، روش پهن کردم. الان خمیر رو میذارم روی کاغذ داخل سینی فر و بازش میکنم. روشو میخوام با این فرم بدم. شما با قاشق، با چنگال، با هر چیزی که
در دسترس داشتین میتونین این کار رو انجام بدید. خب اینا رو من دوباره کوچیکترش کردم، یعنی 2 تا مثلا انقدی بودن، کوچیکترش کردم. یه دونه‌شو اونطوری درست کردم، یه دونه‌شو یه فرم دیگه، یه مدل دیگه درست میکنم. چونها رو کوچیکترش کردم و میذارم 5 دقیقه اینم بمونه تا اون آماده میشه. اولیه آماده میشه، دومیه یه کمی استراحت بکنه. خب از این مخلوط تخم مرغ و شیر و روغن و شکر و زعفران اینطوری میمالم روی نون شیرمال. رو من با درجه 250 گرم کردم 15 دقیقه قبل و الان میرم این نون رو بذارم به مدت 10 الا 12 دقیقه این نون میپزه. خب در فاصله که اون نون پخته میشه اینا رو من اینطوری بازشون میکنم و طوری تاشون میکنم، طوری. این یه دونه رو مقدار بلندترش میکنم، بعد طوری لولش میکنم. شکلی همشون اینطوری درست کردم. خب یه ذره شیر سرد رو برمیداریم. الان اینطوری که نونامونو از فر در آوردیم میمالیم روی همین نون شیرمالمون. از اسمش پیداست که نون شیرماله. خب دوستان نونای شیرمال ما آماده شدش. امیدوارم که خوشتون بیاد، شما درست بکنید و از خوردنش لذت ببرید. بهتون پیشنهاد میکنم حتما درست کنید، خیلی مقوی هستش، به درد سحری و افطاری میخوره. ویدیوی ما رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.